بسم الله الرحمن الرحیم. زینب سلام الله علیها هم در حرکت به سمت کربلا همراه امام حسین، هم در حادثه عاشورا، روز عاشورا، اون سختی ها و اون محنت ها، هم در حادثه بعد از شهادت حسین ابن علی علیه السلام، بی سرپناهی این مجموعه بجامونده کودک و زن اونچنان درخشید به عنوان یک ولی الهی که نظیر او رو نمی شود پیدا کرد. در طول تاریخ نمی شود نظیری برای این پیدا کرد. بعد هم در حوادث پی در پی، در دوران اسارت زینب در کوفه، در شام، برای خاطر همین کار بزرگ، مجاهدت بزرگ، زینب کبری سلام الله علیها در نزد خداوند متعال یک مقامی یافته است که برای ما قابل توصیف نیست.